So we'll begin our final session together with chapter 4, verse 13, and let's read 13 through 17, please. به آخرین جلسه خودمون میرسیم و از باب 4 کتاب رود آیات 13 تا 17 رو میخونم. بدین سان بوعز رود را گرفت و او زن وی شد. پس به او در آمد و خداوند رود را بارور کرد و او پسری به دنیا آورد. آنگاه زنان به نعومی گفتند متبارک باد خداوندی که امروز تو را بدون ولی نگذاشته است. باشد که نام او در اسرائیل پرآوازه شود. این پسر جان تو را تازه کند و در وقت پیری برایت تدارک ببیند، زیرا عروست که تو را دوست می‌دارد و برایت از 7 پسر نیکوتر است او را زاده است. آنگاه نعومی طفل را گرفته بر دامن خیش نهاد و دایه او شد و زنان همسایش طفل را نام نهاده گفتند پسری برای نعومی زاده شده است و او را عبید نامیدند. او پدر یسا پدر داوود است. So the story has a great happy ending. بنابراین این داستان یک پایان خیلی شاد و نیکو داره. Ruth is saved. روت نجات میابه از این شرایط. Naomi is saved. نعومی از این وضعیت نجات میابه. The land is saved. زمین حفظ میشه. And really, Elimelek is saved. و در حقیقت الیملک حفظ میشه. So how is he saved? چطور الیملک حفظ میشه؟ Because his family line continues. چون خط خانوادگی و سیر این خانواده پیش میره In the land that was redeemed by Boaz. در زمینی که توسط بوعز بازخرید میشه. So they named the son in verse 17. They named his son Obed. بنابراین در آیه 17 میبینیم که اسم این پسر را عبید. Whose father is Obed's father? پدر عبید کیست؟ Well, in physically, Boaz is his father. از لحاظ فیزیکی و جسمانی بوعز پدر عبید هست. And in some ways, spiritually and theologically, Boaz is his father. به نوعی از لحاظ روحانی و الهیاتی هم بوعز پدر عبید هست. Why? Because he was faithful to God's law. He was faithful to do all that God had said to do. چرا؟ چون بوعز به قوانین خدا وفادار بود و آنچه که خدا از او به عنوان ولی انتظار داشت به درستی به جا آورد. Elimelek is the political or cultural father of Obed. بنابراین الیملک پدر فرهنگی از لحاظ فرهنگی و از لحاظ جامعه، از لحاظ سیاسی الیملک پدر عبید هست. So I love how this blessing takes place in verse 14. خیلی دوست دارم طوری که این برکت در آیه 14 دیده میشه. Blessed be the Lord who has not left you this day without a redeemer. متبارک باد خداوندی که امروز تو را بدون ولی نگذاشته است. You know, it's funny that Naomi complained that the Lord left her empty. جالب هست چون شکایت نعومی در نزد خدا این بود که خداوند مرا خالی رها کرده. And really throughout the story you have this conflict over was Naomi empty or not. و در تمام طول داستان انگار این بحران، این سوال دیده میشه که آیا حقیقتا نعومی خالی بود یا نه. She leaves Bethlehem empty in the sense that they had no land, that they had no job, and so in that sense they were empty, but they were full in that they had both of their boys. به نوعی وقتی که نعومی و خانواده‌اش بتلهم رو ترک کردن خالی بودن چون شغلی نداشتن، زمینی نداشتن، اما از طرف دیگه خانواده‌اش همه همراهش بودن و از این لحاظ پر بود. But when she went to Moab, all of those things were taken away, and when she returns to Bethlehem, she returns completely empty. و وقتی به موآب رفت، در موآب خانواده‌اش هم ازش گرفته شد. پس زمانی که نعومی برمیگرده به بتلهم کاملا خالی هست.
But when she finds out that God is at work in Bethlehem, she goes back. Remember our key word, she returns to the Lord. ولی وقتی که متوجه شد خدا داره در بتلهم عمل میکنه، تصمیم گرفت که برگرده. یادتون میاد اون کلمه‌ای که مهم بود، کلمه کلیدی گفتیم بازگشت. برگشت به بتلهم، جایی که خدا عمل میکرد. So when she returns to Bethlehem, that's the place where she becomes full again. و وقتی به بتلهم برگشت، اونجا جایی بود که دوباره پر شد، غنی شد. Not just full, but full of life. نه فقط پر از لحاظ دارایی، بلکه پر از لحاظ حیات. And then let's talk about Ruth for just a moment. برای چند لحظه راجع به روت صحبت You کنیم. remember Ruth was a Moabite that lived outside of the land. به یاد میارید که روت یک موآبی بود که بیرون از این سرزمین زندگی میکرد. I mean, over and over and over you hear this theme of Ruth being an outsider. دائما این تم و این زمینه این که روت یک غریبه هست رو مشاهده میکنیم. But as she joins with Naomi, this whole story is about how Ruth moves from being an outsider to being an insider. اما از وقتی که حاضر نمیشه نعومی رو ترک بکنه و همراه نعومی به بتلهم برمیگرده، داستان به این صورت شروع میشه که لحظه به لحظه روتی که بیرون و غریبه هست تبدیل به یک شخص خودی و آشنا میشه. So let's think about this progression. حالا به این روند یک مقدار نگاه کنیم. She comes into Bethlehem. She's an outsider that moves to Bethlehem. به عنوان یک غریبه میاد به بتلهم. That gleans on the edge of the fields of Boaz. در حاشیه‌های کشتزار بوعز خوشه‌چینی میکنه. That comes into the fields of Boaz. وارد کشتزار بوعز میشه. That has a relationship with Boaz. در رابطه‌ای با بوعز قرار میگیره. And do you see the movement from being an outsider more and more and more being an insider? میتونید این روند و این جنبش رو، این حرکت رو ببینید قدم به قدم از یک شخصی که بیرون و غریبه هست تبدیل میشه به یک شخصی که خودی و آشنا هست. And then of course she marries Boaz, so now she's really an insider. و وقتی که با بوعز ازدواج میکنه کاملا به یک شخص خودی و آشنا تبدیل میشه. And she's a part of the process that saves Elimelech's family. و میشه قسمتی از روندی که خانواده الیملک رو حفظ میکنه. And then of course we'll read in just a moment in the genealogy that she produces King David. و حالا تو چند لحظه آینده که ما نسبنامه یا شجرنامه داوود رو مطالعه خواهیم کرد، میبینیم که داوود پادشاه از نسل روت هست. Wow. What a great testimony of how God moved someone from the outside to the very center of the inside. چه شهادت عظیمی از کسی که غریبه و بیرون هست و خدا چطور او رو میاره در مرکز قرار میده و شخصی کاملا آشنا میشه. But who's the real hero of the story here? اما واقعا قهرمان حقیقی در این داستان کیست؟ I don't think it's Naomi. فکر نمی کنم نعومی باشه. Ruth is a good option. روت گزینه خوبی هست. She's acted in a very good way with a lot of character. با شخصیت خیلی خوبی رفتار میکنه روت. But really, the hero of the story is Boaz. ولی حقیقتا قهرمان این داستان بوعز هست. It's by his life, by his actions, that the family is saved. با raftar او و با اعمال او این خانواده حفظ میشن و نجات مییابن. And not just the immediate family of Ruth and Naomi, but Elimelech's family history is saved. نه فقط اون خانواده درجه یک نعومی و روت و پسرش، بلکه با رفتار بوعز کل این نسل و خانواده الیملک حفظ میشه. But an argument could be made that more than just the Elimelech's family history is saved, but if David is the king produced by that action, then really you can make an argument that Boaz in some ways saves Israel. و موضوع خیلی بزرگتر از این هست که رفتار بوعز فقط یک خانواده و فرزندانش رو
نجات میده، چون وقتی در شجرنامه نگاه میکنیم و متوجه میشیم داوود پادشاه از نسل و از فرزندان روت و بوعز هست، در حقیقت رفتار بوعز اسرائیل رو نجات میده. And so I think you see that in the genealogies, and I think that's the point of the genealogy and the point of the story. و من فکر میکنم اون چه که ما اینجا در نسبنامه داوود میبینیم اون نکته هست که چرا نسبنامه در این داستان قرار داده شده. It's Boaz's relationship with a foreigner that saves Elimelech's people, but ultimately saves Israel's people. رابطه بوعز با یک شخص غریبه، با یک زنی که غریبه و بیرون از اسرائیل بود، به این نتیجه رسید که خانواده الیملک حفظ شد و ثمره اون اسرائیل نجات یافت و حفظ شد. So let's read verse 18 through 22, the genealogy of David. آیات 18 تا 22 رو میخونم که نسبنامه داوود هست. این است نسل فرس. فرس پدر هسرون بود، هسرون پدر رام، رام پدر امیناداب، امیناداب پدر نحشون، نحشون پدر سلمون، سلمون پدر بوعز، بوعز پدر اوبید، اوبید پدر یسا و یسا پدر داوود. So the last word in the book of Ruth is David. پس آخرین کلمه در کتاب رود داوود هست. It is a reminder, I think, of why the book of Ruth is written. من فکر میکنم، به اعتقاد من، به نظر من، این یادآوری بر این مهم هست که چرا کتاب رود به نگارش در آمده. For those that criticize David as having too much influence or too much involvement with foreigners. برای کسانی که داوود رو محکوم میکردن که چرا اینقدر تحت تأثیر و رابطه با غریبه ها، کسانی که بیرون از اسرائیل هستن، قرار داری. Here's a story about how God takes a foreigner, brings her inside, and saves Elimelech's people, but saves the people of Israel. این داستان اینجا هست و نشون میده که چطور دست خدا در کار هست و قادره که یک شخص غریبه رو بیاره، نزدیک کنه، وارد کنه، آشنا و خودی کنه و در این روند چطور خانواده الیملک و بعد از اون اسرائیل رو حفظ خواهد کرد. Now, of course, if you go into the book of Matthew and you read over the genealogy of Christ, you'll find that Ruth is in that genealogy as و well. حالا اگر برید به انجیل متی و در اونجا شجرنامه عیسی مسیح رو مطالعه بکنید، نام روت رو در شجرنامه خداوند ما عیسی مسیح هم پیدا خواهید کرد. And because Ruth and Boaz are in the family line of Jesus, we are impacted by this book and by that situation. و چون بوعز و روت در این مسیر قرار دارن و در شجرنامه عیسی مسیح خداوند از اونها نام برده میشه، ما که در مسیح هستیم هم به نوعی تحت تاثیر رفتار و کار بوعز هستیم که ثمره اون امروز شامل حال من و شما هم میشه و اهمیت این کتاب رو به ما آشکار میکنه. So as you begin to reprocess this book, as you begin to read this book and study it together in your assignments, I want to encourage you to find some themes. و همینطور که شما مطمئن هستم که دوباره این کتاب رو بررسی خواهید کرد، مطالعه خواهید کرد، حداقل برای انجام تکالیف و مقاله های خودتون میخوام چند زمینه و تم رو شما پیدا بکنید. I particularly want you to find themes as they relate to Jesus Christ. میخوام اون تمها و زمینه هایی که مرتبط با عیسی مسیح هست رو به صورت عمومی پیدا کنید. Because I really see Boaz as kind of the picture of Christ. چون من به نوعی بوعز رو تصویری از مسیح میبینم. I mean, we're in a situation where we're desperate, we can't help ourselves, our conditions are totally outside of our control. چون ما همه در شرایطی قرار داریم و داشتیم که خودمون نمیتونستیم، مستعسل بودیم و نمیتونستیم به خودمون کمکی بکنیم. شرایط کاملا خارج از کنترل من و شما قرار داشت. I think it's no accident that throughout the blessings, the idea
of restoring life or bringing life back was a big part of what Boaz من did. فکر میکنم تصادفی نیست که این ایده بازگشت و احیای جانها حیات در این برکتی هست که به بوعز مشایخ میدن. در کاری که او میکنه جانها احیا میشن. You know, Elimelech is the problem. He's dead. He can't fix the problems that they face. مشکل اینجا الیملک هست. او مرده و دیگه قدرتی نداره که مشکل خانوادهش رو خودش حل بکنه. Somebody has to come and restore life to Elimelech's problem. یک نفر باید برگرده و حیات رو به مشکل الیملک برگردونه. And so, of course, Boaz acts in that capacity, acts as a life giver, a redeemer. و مشخصاً بوعز اون کسی هست که در این ظرفیت عمل میکنه و حیات رو به خانواده الیملک برمیگردونه. And also, Boaz redeems, he purchases, he buys back the property, buys back what's necessary to bring life into Elimelech's و family. بوعز برای اینکه این حیات و آنچه که ضروری هست برای خانواده الیملک رو به اونها برگردونه بهایی پرداخت میکنه و اون قطع زمین رو میخره. And then, of course, there's this idea of Ruth being on the outside and coming in, this idea of being an outsider and then being an insider. و حتی این ایده‌ای که در این کتاب اینقدر پررنگ هست، روت غریبه، کسی که بیرون از یک عهد و رابطه قرار داشت میاد و تبدیل به یک شخص آشنا و درون عهد قرار میگیره. Of course, that's our problem, right? We're outsiders. We can't get in. We need somebody to bring us inside. در حقیقت این مشکل من و شما هست. ما اون شخص غریبه بودیم که به خودی خود نمیتونستیم جز به این خانواده بشیم و احتیاج داشتیم که کسی ما رو به داخل بیاره. So these are the three themes that I want in your assignment for you to think about and write about and teach about to your people. پس این سه زمینه‌ای هست که من میخوام در تکالیف خودتون، در مقالات خودتون به اونها اشاره کنید، به اونها فکر کنید و خواهش میکنم که اونها رو به مردم خودتون تعلیم بدید. So let me review 3 ways Christ is our Boaz. به یاد بیاریم دوباره که این تکلیف چی است. سه زمینه‌ای که مسیح بوعز ما میشه. He buys us back. He redeems us. ما رو میخره، ما رو باز خرید میکنه، برمیگردونه. We're on the outside and he brings us on the inside. ما بیرون بودیم و او ما رو داخل میاره. We're hopeless in our situation. We're dead in our sins and we need someone to have mercy, to have chesed towards us. و ما ناامید و ناتوان بودیم، در گناهان خود مرده بودیم و احتیاج به بوعز و ولی داشتیم که به ما اون خسد، اون احسان رو نشون بده. One final comment I want to make about this is when we read the scripture, we are so tempted to make this lessons like a moral lesson. آخرین چیزی که تقریبا میخوام بهش اشاره بکنم این هست که وقتی ما کلام خدا رو میخونیم یک وسوسه‌ای هست که ما هر آنچه رو که اینجا نوشته تبدیل به قوانین اخلاقی کنیم. For example, we read the story, we think, well, the moral of the story is that we should be more like Boaz, that we should be nice to people and help people. مثلا ممکنه که ما این داستان رو مطالعه میکنیم و لحاظ اخلاقی به این نتیجه گیری میرسیم که من و شما باید بیشتر شبیه بوعز رفتار بکنیم و به مردم محبت و احسان نشون بدیم، به اونها کمک بکنیم. But that's not really the way you should read the book of Ruth, or really you should read the Bible in general. ولی حقیقتا این اون طریقی نیست که شما به واسطه اون بعد کتاب روت رو مطالعه کنید. میخوام بگم به صورت عمومی کتاب مقدس رو هم به این صورت مطالعه نکنید. Boaz is the hero of the story because he acts like Christ acts on our behalf. بوعز قهرمان این داستان هست چون رفتار او مانند و مشابه رفتار عیسی مسیح خداوند از جانب ما بود. And so I want you to keep in mind these things as you're reading the book of Ruth. پس میخوام این چیزها رو در ذهن خودتون به یاد داشته باشید زمانی که کتاب روت رو مطالعه میکنید. Remember, the purpose of Ruth, I think, was to help secure or to help
fight against the critical people that were looking at David's kingship and were not excited about him being به king. خاطر داشته باشید که به نظر من و به اعتقاد من هدف نگارش کتاب رود دفاع از وضعیت داوود به عنوان پادشاه بود و اتهاماتی که به او داده میشد، ارائه میشد که تو خیلی با خارجی ها و کسانی که از اسرائیل نیستند در مراوده و رابطه هستی. But God loves the nations. ولی خدا امتها رو دوست And داره God uses all kinds of people to accomplish his task. و خدا از همه جور مردم استفاده میکنه تا کارهای خودش رو کامل کنه. I want to make one final comment about this book before we leave. قبل از این که شما رو ترک بکنیم این بار میخوام آخرین جمله ها رو هم به شما بگم درباره این کتاب. I read the book of Ruth and I'm struck about how little God's visible action is in this book. It always seems to be that God is behind the scenes. من کتاب روت رو که مطالعه میکنم متوجه این میشم که چقدر اون جنبه های دیداری و قابل رؤیت عمل دست خدا در این کتاب کم هست. بیشتر خدا انگار در پشت صحنه عمل میکنه. And so I want this to be an encouragement for you as well. When you find yourself in a difficult, even desperate situation and you think, where is God? The answer is God is always at work, even when you can't see his hands. و میخوام این رو مثل یک تشویق به شما بگم. این باعث تشویق و بنای شما عزیزان باشه. زمانهایی میرسه در زندگی شما که مشکلات شدید هست و شما حس ناامیدی میکنی. ممکنه این سوال رو از خودت میپرسی که پس خدا کجاست و چرا هیچ کار نمیکنه؟ من میخوام شما رو تشویق بکنم با مطالعه این کتاب متوجه خواهید شد که خداوند همیشه در کار و عمل هست، حتی وقتی شما قادر نیستی اون رو با چشمان خودت ببینی. It's been wonderful to be with you as we have studied this really wonderful book. خیلی خیلی عالی بود که تونستیم این زمان رو در خدمت شما باشیم و این کتاب واقعا خیلی فوق‌العاده روت رو با هم بررسی کنیم. Praise to the Lord who sent our Redeemer to bring us from the outside in. جلال بر خدا که ولی ما را فرستاد و ما را از بیرون به داخل آورد. Until next time, God bless. تا دیدار دوباره، خدا نگهدار و خدا به شما برکت بده.